نمایم که ببست غصه پایم ره جست و جو چه پویم ره جست و جو چه پویم که نمام هیچ جایم با کجا سفر دکتر همیرا نکهت دستگیرزاده غزل هشتم است. غزلی که از گلوی بریده رابعه بنت کعب بیرون جهیده و با عبور از امامهای پنهان استبداد تا حنجره نکهت رسیده است. نکهت غزل 1000 ساله تنهایی است. نکهت غزل هشتم است. محفل بزرگداشت دکتر همیرا نکهت دستگیرزاده را با صدای استاد شیر و سخن استاد واصف باختری آغاز میکنیم. از بین ژرفای تنهایی و بی اندوه و گساری سلام و سپاس میفرستم به بزرگ بانوی غزل، به خاتون تغزل همیرا نکهت دستگیرزاده که 30 سال است رنجهای زنان را فریاد کرده است، رنجهای مادران را فریاد کرده است. در حمام بلخ بر پیکر خونین رابعه گریسته، در هرات بر گلوی نادیا انجمن بوسه زده. آهوی وحشی حافظ را با زلال شعر خویش سیراب ساخته و کالبد غزل زبان فارسی بری را از زیبایی و شگفتگی شگفتی آوری انباشته است. او را گرامی داریم که از والایان دانا و دانایان والای سرزمین ماست. امیدوارم کار سرایش را همیشه عاشق وش پی گیرد و امید دیگر این است که ای کاش به همت برنایان فرهیخته دفترهای پژوهشی وی نیز گرد آیند و از دست برد روزگار بر کنار بمانند. دوستان گرانمایه و ارتشناسی که برای ادای سپاس در برابر او این نشست را برگزار کردند درودهای مرا بپذیرند. با درود به فرهیختگان و فرهنگ دوستان حاضر در محفل و شنوندگان عزیز، برنامه را به تجدید از شهبانوی شعر و شعور ادامه می‌دهیم. شاعری که یک عمر غزل نوشته و حماسه سروده، غزلیاتی با صداهای منحصر به فرد، حماسه های با آوازهای موجدار و ماندگار. براستی که تنها صداست که میماند، بانوی سخن پرداز سرزمین ما در میان هزاران صدای تثبیت شده چراغان گشته است. صداهایی که در واژه واژه و در مصرع مصرع ریخته شده. شعر به وسیله سرانگشتان جادویی همیرا نکهت به شورش و اعتراض تبدیل گشته است. شورشی که از چراغ عقل و فانوس تخیل بالا گردیده است. تب لحظه ها،
کرده بر در همه هستم صدای خیش، ای کرده بیدریغ مرا مبتلای خیش. ای سبز قامتی که قد افراشتی ز عشق، ره دادیم به وسعت فکری صفای خیش. سجاده نیاز نگاهم بر روی شب، هموار کرده حاجت بی انتهای خیش. در امتداد حاجت چشمم نشسته ای، در امتداد حاجت چشمم نشسته ای، ره داده ای مرا به طبی لحظه های خیش. ای رسته در خلوص نهانم نیاز تو، ای رسته در خلوص نهانم نیاز تو، ای خوانده عاشقانم مرا آشنای خیش. سبزینه های یاد تو را سجده می کنم، سبزینه های یاد تو را سجده می کنم، ای کرده بعد در همه هستم صدای خیش. از نعیم جان فرهود تقاضا میکنیم که در آغاز بیوگرافی دکتر همیرا نکهت دستگیرزاده را به خوانش بیارم. نعیم. همیرا نکهت دستگیرزاده از سرود هستی را از حنجره روز 26 ثور سال 1339 خواند. او در نگاه پدری که تایید سخنش را از بزرگان ادب می گرفت و در هر مورد بیت بر زبان داشت و در دامن مادری که دل سپرده نوای مثنوی، چشم آشنای گلستان و بوستان و از محرمان راز حافظ بود بالید. پدرش روانشاد غلام دستگیر مجیدی دگروال و مادرش روانشاد عزیزه خدیجه فیضی نخستین آموزگاران او در دید و درک هستی از دریچه شیر بودند. همیرا نکهت مکتب را در شهرهای کابل، گردیز و هرات خواند و در سال 1357 از لیسه عالی زرگونه کابل فارغ التحصیل شد. درجه لیسانس را در سال 1361 از رشته اداره و دیپلماسی دانشکده حقوق و علوم سیاسی دانشگاه کابل به دست آورد. او رساله دکترایش را به نام ژانرهای شعر فارسی از آغاز تا امروز زیر نظر استاد راهنمایش پروفسور دکتر نیکولا گورگیو، استاد دانشگاه سوفیا نوشت و از همان دانشگاه موفق به کسب سند دکترا شد. در هلند رشته کاریابی و حقوق کار را خواند. سالهای مکتب و دانشگاه با کار در مجله‌های ژوندون، آواز و اداره هنر و ادبیات رادیو توأم بود. همیرا در این سالها و تهیه گزارش، نوشتن مقالات و تدبیر میزگرد می پرداخت. محیط کار آموزگاه دیگری بود که عشق به نوشتن و خواندن را در او می افزود. دکتر همیرا دستگیرزاده بعد از پایان تحصیل به اداره هنر و ادبیات رادیو تلویزیون افغانستان به کار گماشته شد و در آنجا به نوشتن و تهیه برنامه‌های دنیای کتاب، گذرگاه شعر، زمزمه‌های شبنگام و مجله رادیویی پرداخت. از سال 1364 به خواست اتحادیه نویسندگان افغانستان به حیث مربی در انجمن تازه تشکیل نویسندگان جوان آغاز به کار کرد. در این انجمن ایجاد نهادهای ادبی، تدبیر ورکشاپ‌های داستان، شعر، طنز و نقد ادبی برای نویسندگان جوان در مکاتب و دانشگاه کابل و ولایات از اموری بود که به آن به جدیت پرداخت. او از سال 1999 با همسرش محمد عمر عدیل و دو فرزند شریوان کیسا و هجیر سینا در هلند به سر میبرد. شعرهای او از سال 1354 در روزنامه‌ها، مجلات و نشریه‌های افغانستان، ایران، تاجیکستان، بلغاریا و هلند به نشر رسیده است. در نشرات بیرون مرزی پیوسته حضور داشته است. شعرهایش در گزینه‌های شعری متعدد در افغانستان، ایران و کشورهای اروپایی چاپ شده است.